من قطارم جا گذاشت، روی دستم پا گذاشت، باهام منو جا گذاشت، با بلیتم تنهام گذاشت. قصمون خبر داغ صبح، بیا بدون اجازه چاپش کن، زیر لب بخون تکرارشین، شعرم و نوای سازش کن. امید من رپ خیلی گوش نمیدم، ولی یکم کلاسیک گوش میدم و پاپ هم گوش میدم. تراپ نمیدم، سایکو رپ. معمولا خب سبکای متفاوت گوش میدم، رپ هم گوش میدم، علاقه دارم قشنگ رپ هیپ هاپ. نه رضا اسمشو شنیده با بچه ها بوده گذاشتن باشه؟ نه اینا رو نزیاد. رضا میشناختم ولی ورسه یکشون، ولی صداش خیلی شبیه بعضی از خواننده‌های دیگه هست، یعنی تو اون ریتمه. در کلچ که با نام علی کریمی شناخته شد. جلبا هلبا زینالدین زیدان حرکت میکنه و دروش رو به جا. آیا میدانید باشگاه ورزشی پرسپولیس در اگر به ورزش علاقه مندید، هر چه زودتر پیج کلونی ورزش به آدرس کو ورزش رو فالو کنید و از برنامه های متنوع اون لذت ببرید. من رپ زیاد گوش نمیدم، ولی لیریکسشو دوست داشتم، مخصوصا پارت اول لیریکسشو. نمیشناختم خواننده ها رو، یه سینگر اول داشت، بعد یه نفر دوم بود که میخوند، اولیه لیریکسشو خیلی دوست داشتم. بیت آهنگ هم خوب بود، خیلی خفن نبود ولی خوب بود. من اون معنیشو خیلی، یعنی گوش دادم خیلی حس خوبی بهم داشت، یعنی با حال هوای امروز هممون یکی هم که گفتم بچه‌ها. ولی خب اونجا که مثلا میگه ابر و اینا، واقعا منم خوب نمیفهمیدم که چجوریه، یعنی نمیفهمیدم کلماتش چجوری میگه. تکس آخرش رو دوست داشتم. یک فلوش بود، دو اینکه مفهوم آهنگ بود، اینکه داخل اون اتفاقات تلخی که تو ذهنشه یه امیدی هست و از طریق اون امید میخواد پیشرفت کنه و میخواد اون چیزهای بدی، چیزهای تلخی که تو ذهنش هست و بتونه حداقل با اون امید بتونه کنار بیاد، باشون بتونه ادامه بده. نقاط ضعف آهنگ، کورسش رو خیلی دوست نداشتم. همین، من بیتش رو واقعا خیلی برام خفن نبود و دوستش داشت. همون یکی تیکش که گفتم مثلا میگه ابرا فلان مثلا اونجا شد. ضعف به خصوصی نداشت، خوب بود. ضعفش که یه ذره تو قسمت کورسش، مال شاید دوز میکس و مستر باشه، شاید دوز هدفون باشه، یه ذره نامفهوم بود کورسش. فکر کنم اسم ترک آسمونه. هوا؟ ابرا. همون. ولی یه ذره اسم کنم، حالا نمیدونم باز مشکل هدفونه یا چی، ولی یه ذره کورسش ضعیف بود. ولی تکسا پشت این ابرا یه چشم است، جوشان گریه است، رگبار بی امان، این گونه ها تشنه است. محبت بعد عشق، قبل حسادت نفرت، هرچی داشتم و نصف کرد، معتقد به قسمت. باز میگم من رپ گوش کن نیستم، ولی برای اینکه خودم گوش کنم 7 میدم بهش. من 7. عامیانه 6. 7. بین 6 و 7. 7. نظر کلیم، وقت نفر اولش رو بیشتر کنیم، وقت سینگر اولیه رو بیشتر کنیم. آهنگش کلن خیلی خوب بود، یعنی من خودم شخصا حالا خیلی رپ های خیلی سنگین نمیتونم گوش بدم، ولی خوب بود، یعنی مثلا با حال هوای امروز همه اوکی بود، مخصوصا تو سن ماها که همه یه جورای سرگردونیم، تو این وضعیت نمیدونیم داریم چی کار میکنیم. ما یه خوبه این چیزا باشه، حالا تا اوکی رپ حالا هستش که میان راجع مهمونی و اینا میخونن و اینا، ولی خب اینا بیشتر به نظرم باید باشه تا اونا. خوب بود، دوست داشتم. آهنگ رپ فارسی به نظرم باید تو همین جور رنجا باشه، نه خیلی داد و بیدادی باشه، نه خیلی دارک باشه، یه چیزی باشه که تو این موقعیت فعلی معنی بده به طرف، احساس کنه که با آهنگ بتونه زیاد بتونه گوشش بده. مشکل ندارم، اوکیه، حالا گوش میدم، مشکل ندارم. اوکی همه، یعنی من خودم خب گوش میدم، حالا این بستگی به خودم داره که بخوام بعدن از اون الفاظ استفاده کنم یا مثلا چی کار کنم باش. خب یکی داره رپ میخونه، خب آزاده دیگه، تو راجبه هر چی میتونی بخونی، هر چیزی سر جاش قشنگه دیگه، آزاد به نظرم، چون رپ چیزیه که هر حرفی بخوای میتونی بزنی، بستگی به شنوندت داره، یه سری حال میکنن یه سری حال نمیکنن، ولی باید آزاد باشه در کل. هیپ هاپ کلونی.